بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، دوستان و یاران همیشگی، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. سلام الله علیکم و رحمته و برکاته. انشاءالله که هر جا هستید موفق و مؤید و سرافراز باشید. در خدمت شما هستیم با برنامه آموزش نور از راه دور و تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 126 از سوره نحل خواهد بود. با هم گوشیان بسپاریم به تلاوت این آیه و بعدش می‌پردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خیر للصابرین. بله، آیه 126 از سوره نحل. و این عاقبتم، نون ساکن بهش عین اظهار حلقی و با اینجا قلقله میخواد و قاف هم از حروف استراس. عاقبتم و میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. پس و این عاقبتم، نون ساکن بعدش عین اظهار حلقی، قاف از حروف استراس غلیظ طرف میشه، با قلقله میخواد و میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. فعاقبوا بمثل بعد تبعیض ما عوقبتم به، ما عوقبتم، قاف از حروف استلاز و با هم باز اینجا قلقله میخواد و میم ساکن بهش با اخفای شفوی. ما عوقبتم به. اگر توقف کنیم با سکون ها، اگر بخوایم عبور بکنیم بهی، های ضمیر مد صله صغراست. ولئن صبرتم، نون ساکن بهش صا اخفای حقیقی، صاد از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه و را حکمش استعلاز چون ساکنه و قبلش فتحه اومده و میم ساکن بعدش لام اظهار شفوی. ولئن صبرتم لهو صبرتم لهو، میم ساکن بهش لام اظهار شفوی. لهو خیر للصابرین، خیر للصابرین. خا از حروف استعلاز غلیظ طرف میشه و را هم حکمش استعلاز چون تنوین رفع روشه و تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه. خیر للصابرین و للصابرین لام لام شمسی است و صاد از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه صابرین. را هم ترقیق است چون کسره داره. للصابرین مد عرض لسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 126 از سوره نحل. آیه 127 از سوره نحل، بل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. واصبر وما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. بله، آیه 127 از سوره نحل. واصبر وما صبرك، واصبر وما صبرك. صاد از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه. واصبر، را ساکن قبلش کسره اومده، حکمش ترقیق است، حکمش نازک تلفظ میشه. وما صبرك، واصبر وما صبرك. صاد از حروف استعلاز و با قلقله میخواد چون ساکنه. را هم حکمش استعلاز چون ضمه داره. الا بالله، بالله لفظ جلاله ترقیق است، نازک تلفظ میشه، قبلش کسره اومده. ولا تحزن عليهم، نون ساکن بهش عین اظهار حلقی. عليهم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. ولا تک فی ضیق مما، ضاد از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه و قاف هم از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه و تنوین بعدش میم ادغام با غنه. فی ضیق مما و میم تشدید دارم 2 حرکت غنه میدیم. یمکرون، میم ساکن بهش کاف اظهار شفوی. را هم حکمش استعلاز چون ضمه داره. یمکرون مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 127 از سوره نحل.
آیه 128 از سوره نحل و آخرین آیه از سوره نحل و با این آیه سوره نحل هم به پایان خواهد رسید و آخرین آیه از سوره نحل است. پس سوره نحل 128 آیه داره و با این آیه میرسیم به پایان سوره نحل. بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الله مع الذین اتقوا والذین هم محسنون. بله، آیه 128 از سوره نحل. ان الله، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم، لفظ جلاله مفخم یا تفخیم هست چون قبلش فتحه اومده. مع الذین اتقوا، اینجا مد طبیعی است و قاف از حروف استعلا است. مع الذین اتقوا، اینجا دقت کنید، مع الذین اتقوا ادغام متماثلین، واو ساکن بعدش واو متحرک بودیم، پس میشه ادغام متماثلین. ادغامی است که بدون غنه است. ان الله مع الذین اتقوا. دقت کنید رو واو، اگر دقت کنید واو بعد از اتقوا، واو اینجا مشدد هست، واو اتقوا ساکنه. ان الله مع الذین اتقوا والذین، پس اینجا ادغام متماثلین هست. والذین مد طبیعی است. هم محسنون، میم ساکن باش میم ادغام شفوی. محسنون مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 128 از سوره نحل و به پایان سوره نحل رسیدیم. اما سوره اسراء جزء 15 هستش و ما با این حکم تقریبا اومدیم 14 جزء رو کامل کردیم و الان داریم شروع میکنیم در جزء 15 قرآن، سوره اسراء. اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السمیع البصیر. بله، آیه 1 از سوره اسراء. سبحان الذی، اینجا با قلقله میخواد. سبحان الذی، با قلقله میخواد. الذی اسرا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اسرا را حکمش استعلاست. الذی اسرا گفتیم مد جایز منفصله به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد و را هم حکمش استعلاس چون فتحه داره و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه و حکم استعلا به خودش میگیره. به عبدهی با قلقله میخواد و های ضمیر مد صله صغراست. لیلا من المسجد الحرام، تنوین بعدش میم ادغام با غنه. المسجد الحرام الف لام قمری، الحرام باز الف لام قمری. الحرام را حکمش استعلاس چون فتحه داره و الف هم تابع را استعلا به خودش میگیره و غلیظ تلفظ میشه. الى المسجد الاقصى الذي، الف لام قمری است. المسجد الاقصى باز الف لام قمری است. الاقصى قاف اینجا قلقله میخواد چون ساکنه و قاف و صاد هر دو از حروف استعلا اصلا غلیظ تلفظ میشن و الف هم تابع الفی که بعد از صاد قرار گرفتن باز غلیظ طرف میگیم. الى المسجد الاقصى الذي، اقصا فهمیدی اگر میخوایم تلفظ اینجوری است. الذي مد طبیعی بارکنا، بارکنا اینجا را را خودش حکمش استعلاس چون فتحه داره و با ترقیق است، نمیگیم با، اینجوری نمیگیم با، یعنی با خودش
از حروف استفال هست، نازک تلفظ میشه. میگیم الی المسجد الاقصی الذی بارکنا. بارا را مفخم هست چون تفخیم هست، چون استعلاء حکمش، چون فتحه داره. حوله، های ضمیر مد صله صغراست. لنوریه را ترقیق است چون کسره داره. های ضمیر باز مد صله صغراست. من آیاتنا، نون ساکن بهش همزه اظهار حلقی. نون ساکن بعدش همزه اظهار حلقی. آیاتنا مد بدل هست، اینجا به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. من آیاتنا. اگر اینجا توقف کردیم من آیاتنا مد طبیعی میشه. اگر بخوایم عبور بکنیم مد جایز منفصل میشه. من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. پس میشه مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. انه، نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. های ضمیر مد صله صغراست. هو السمیع البصیر. السمیع الف لام شمسی، البصیر الف لام قمری و صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. البصیر. و را هم اینجا ترقیق هست چون قبلش یا اومده. و البصیر مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 1 از سوره اسراء. آیه 2 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: و آتینا موسی الکتاب و جعلناه هدی لبنی اسرائیل الا تتخذوا من دونی وکیلا. بله، آیه 2 از سوره اسراء. و آتینا باز اینجا مد بدل هست به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. و آتینا موسی الکتاب الف لام قمری و جعلناه هدی لبنی اسرائیل و جعلناه هدی. دقت کنید اینجا 2 تا ها پشت سر هم و هر دو هم ضمه دار. و جعلناه هدی لبنی. هدی لبنی تنوین بهش لام ادغام بدون غنه. لبنی اسراء مد جایز منفصل به مقدار 2، مثلا به خود 4 تا 5 حرکت. لبنی مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. اسرائیل مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. و را هم حکمش استعلاست و الف هم تابع را حکم استعلا به خودش میگیره. الا تتخذوا مد طبیعی است. من دونی وکیلا، نون ساکن به دال اخفای حقیقی. وکیلا مد عوضی از تنوین. وکیلا به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. اینم از آیه 2 از سوره اسراء. اما آیه 3 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: ذریة من حملنا مع نوح انه كان عبدا شکورا. بله، آیه 3 از سوره اسراء. ذریت را اینجا ترقیق است، نازک تلفظ میشه چون کسره داره. من حملنا نون ساکن بهش های جیمی اظهار حلقی. حملنا مد طبیعی است. مع نوح اینجا اگر توقف کردیم روی نوح میشه مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اما اگر میخوایم عبور بکنیم وقتی ما گفتیم حملنا مع نوح، اگر توقف کردیم میشه مد عرض للسکون نوح.
میشه 2 حرکت یا 4 یا 6 حرکت مد. اما اگر بخوایم عبور بکنیم مع نوح انه، تنوین اینجا تنوین بعدش همزه واقع شده، مع نوح انه میشه مد، معذرت بخوام میشه اظهار حلقی، تنوین بعدش همزه اظهار حلقی، مع نوح انه، تنوین بعدش همزه واقع شده میشه اظهار حلقی. انه نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم، های ضمیر مد صله صغراست. کان عبدا شکورا، عبدا شکورا، با قلقله میخواد و تنوین بعد شین اخفای حقیقی. شکورا، را هم اینجا حکمش استعلاست چون تنوین نصب روشه، و شکورا و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه. و عبدا شکورا، شکورا هم میشه مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 3 از سوره اسراء. آیه 4 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وقضینا الی بنی اسرائیل فی الكتاب لتفسدن فی الارض مرتین ولتعلن علوا کبیرا. بله، آیه 4 از سوره اسراء. و قضینا، قاف و ضاد هر دو از حروف استعلا هستن، غلیظ تلفظ میشن و مدی که در قضینا هست مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. الی بنی اسرائیل اینجا باز مد جایز منفصل است به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. اسرائیل مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد بخواد. فی الکتاب الف لام قمری، لتفسدن فی الارض الف لام قمری، و را ساکن قبلش فتحه اومد حکمش استعلاس، داد از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه. مرتین، را هم حکمش استعلاس چون فتحه داره. ولتعلن، نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم، علوا کبیرا، تنوین بعدش کاف اخفای حقیقی. کبیرا، را اینجا حکمش استعلاس چون تنوین نصب میشه و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه. کبیرا، و کبیرا مد عوض، عوضی از تنوین به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. اینم از احکام آیه 4 از سوره اسراء. و با این حکم رسیدیم به پایان این درس. امید است این درس تا اینجا مورد توجه و استفاده همه شما از آن قرار گرفته باشه. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر، همه شما یاران را به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.